شعله‌های جاودان. 50 سال بعد ستاره‌های شعله کجا رفتند؟ رازهایی که زمان فاش کرد و حواشی که هنوز داغند. تصور کنید غروبی خونین در دشت‌های راماناگارا در سال 1975 باد داغ می‌وزه. ناگهان خنده‌ای دیوانه‌وار می‌پیچه. چند نفر بودند؟ جبار سینگ با اسلحه چرخان هند رو به لرزه در میاره. ویرو با مشت‌های آهنین میسته. جای با سکه درو لبخند تلخ میزنه. تاکور با نگاه سردش انتقام میگیره. بسنتی با گاری پرحرفش میدوه و رادها با چشمان اشکبار سکوت میکنه. فیلم شعله، اون آتش جاودان که مثل جرقه قلب هند رو برای همیشه سوزان. حالا 50 سالش شده، میلیون‌ها بار دیده شده، رکوردهای فروش رو شکسته و شخصیت‌هایی ساخته که هنوز در خواب‌هایمان زنده‌اند. اما پشت این آتش حواشی بود که کمتر کسی میدونه. بودجه‌ای که 3 برابر شد، صحنه‌هایی که با گلوله واقعی شلیک شد، عشقی ممنوعه که 3 مرد رو دیوانه خودش کرد و انتخاب بازیگرانی که نزدیک بود همه چیز رو عوض کنه. آماده قدم بذاری تو این دشت پر از راز و گرد و خاک؟ پس قلبتو محکم بگیر، چون این روایت مثل خود شعله پر از آتش عشق پنهان، مرگ‌های ناگهانی، زخم‌های پنهان و چرخش‌هاییه که نفستون رو بند میاره. پس لایک و هیجان افزایی کن، سابسکرایب رو بزن، چون هر لحظه یک راز جدید از این ویدیو بیرون میزنه. جبار سینگ، خنده دیوانه‌ای که هند رو ترساند و زود خاموش شد. در دل خانواده هنری، پسری با صدای رسا و چشمانی پر از شیطنت به دنیا آمد. جدخان، کسی که جبار شد. آن دزد بیرحم با خنده‌ای که مثل رعد میپیچید. جبار، رهبر گروه دزدها با اسلحه چرخان و دیالوگ‌های جاودانه‌اش مثل چند نفر بودن، نماد شر مطلق بود. مردی که روستا را سوزاند، مردم رو کشت، اما با اون خنده همه رو مسحور کرد. امجد با قد کوتاه و هیکل سنگینش از نقش‌های منفی شروع کرد، اما با شعله به اوج رسید. اون که با هر تیر قلب تماشاگران رو می‌لرزوند و با هر خنده ترس رو در رگ‌ها می‌دواند. حواشی ساخت فیلم برای امجد پر از راز بود. اول دنی دینگوزا برای نقش جبار سینگ انتخاب شده بود، اما وقتی امجد تست داد همه نفسشون بند اومد. حتی شایع شده بود که امجد نزدیک بود نقش رو هم از دست بده، چون در روزهای اول صدا و حرکاتش لرزان بود. کارگردان رامش سیپی نگران بود، اما امجد با تمرین شبانه روزی جبار رو جاودانه کرد. صحنه‌های اون در دشت‌های سوزان راماناگارا فیلم برداری شد، جایی که امجد زیر آفتاب 45 درجه ساعتها اسلحه رو میچرخاند و میخندید. اما یک بار اسبش رم کرد و امجد نزدیک بود بیفته، حادثه‌ای که همه رو حسابی ترسون. 50 سال گذشت، اما امجد فقط تا 51 سالگی دوام آورد. در سال 1992 بعد از یک تصادف شدید قلبش به شدت ضعیف شد که منجر شد که در سال 1986 بر اثر حمله قلبی از دنیا بره. چاقی و فشار زندگی مثل دشمن پنهان بهش ضربه زدند. جد، پدر 2 پسر و 1 دختر، به تنهایی رفت، اما جبار سینگ هنوز زنده است. خنده‌اش در شب‌های تاریک میپیچه، مرموز، مثل رازی که هیچ وقت فاش نشد. پسرش شاداب سعی کرد راه پدرش رو بره، اما سایه جبار سینگ اونقدر بزرگ بود که اون رو هم بلعید. جبار نماد شر، اما امجد مرد مهربانی که با مرگ زودرسش همه رو شوکه کرد. ویرو مرد آهنینی که برای عشقش همه چیز رو به آتش کشید. در روستایی پنجابی پسری تنومند با مشت‌های بسته به دنیا آمد. درمندرا، کسی که ویرو شد، آن مرد خندان و جنگجو که برای دوستش جان داد و برای عشقش جهان رو به چالش کشید. ویرو شکارچی جایزه بگیر با مشت‌های آهنین دشمنان رو خرد می‌کرد. با لبخندش دل بسنتی رو میرو بود و با فداکاریش برادری رو جاودانه کرد. مردی که از انتقام شروع کرد اما به عشق رسید. درمندرا با بیش از 300 فیلم مرد آهنین لقب گرفت. از روستا به اوج سیاستمدار شد، مزرعه ساخت، اما راز بزرگش در شعله پنهان بود. دل به بسنتی واقعی باخت، آن ملکه رقص که 3 مرد فیلم رو دیوانه کرد. سانجیو کومار یا همون تاکور هم عاشق هما بود و حتی رفت خواستگاریش، اما هما دلش رو به درمندرا داده بود. درمندرا
پدر 4 فرزند از همسر اولش برای عشقش دینش رو عوض کرد. مخفیانه ازدواج کرد و زندگیش 2 تکه شد. عشقی که جنجال ساخت اما جاودانه ماند. حواشی فیلمبرداریش در شعله برای بیشتر ماندن با هما به نورپردازها پول میداد تا صحنه‌های عاشقانه رو خراب بکنن تا تکرار اون صحنه‌ها زیاد بشه و اون بیشتر بتونه هما رو ببینه. رامش سیپی بعدها خندید و گفت درمندرا خیلی کارها کرد اما فیلم رو بهتر کرد. حتی در صحنه اوج درمندرا گلوله واقعی شلیک کرد و نزدیک بود آمیتاب بچان رو بزنه. حادثه‌ای که همه رو ترسوند اما درمندرا عذرخواهی کرد و ادامه دادن. 50 سال گذشت. درمندرا تا 89 سالگی نفس کشید. اما در پاییز 2025 نفسش تنگ شد و در بیمارستان بریج کندی بستری شد. مشکلات تنفسی و پیری اون رو با خودش برد. مرگش مثل پایان فیلمی تلخ بود. مراسم جداگانه، جنجال ارث 400 کرور و اشک‌هایی که هنوز جاری است. درمندرا رفته اما ویرو هنوز می‌جنگه. مرموز مثل عشقی که زمان نتونست خاموشش کنه و مثل مردی که با مشت‌هاش نه فقط دشمنان بلکه قلب‌ها رو هم فتح کرد. جای مرد ساکتی که با سکه درو سرنوشت رو بازی کرد. در شهر پر از شعر الله آباد پسری بلندقد با صدای بم به دنیا آمد. آمیتاب بچان کسی که جای شد. آن مرد آرام با سکه درو که برای دوستی جان داد و برای عشق سکوت کرد. جای شکارچی جایزه بگیر با نگاه عمیق و فداکاریش نماد برادری شد. مردی که سکه را میچرخوند، دشمن رو میکشت اما در آخر برای ویرو جان داد و با مرگش اشک همه رو جاری کرد. آمیتاب با صدای قرش مانند شاه بالیوود شد. از شکست‌های اول به اوج با بیش از 200 فیلم، جوایز ملی و زندگی پر از بالا و پایین. در شعله رادها همسر واقعیش بود و شیمیشون واقعی. حواشی انتخاب شاترگان سینها ادعا کرده که نقش جای اول برای اون بوده اما زمان نداشته. شاترگان تا آخر عمر گفت بزرگترین پشیمونیم این بود که شعله رو ندیدم. اما رامش سیپی گفته هرگز بهش پیشنهاد ندادیم. مرموز مثل سکه جای. 50 سال گذشته. آمیتاب 83 سالشه. هنوز زنده است. برنامه میزبانی میکنه، فیلم بازی میکنه، نوش رو به سینما آورده. گاهی نفسش تنگ میشه اما مثل جای ساکت و قوی میمونه. آمیتاب تنها مرد اصلی زنده هنوز میدرخشه. مرموز مثل سکه‌ای که همیشه یک روش پنهانه و مثل مردی که با مرگ جای قلب هند رو شکست. تاکور مرد انتقامی که قلب شکست و زود خاموش شد. سانجیو کمار در بمبئی به دنیا آمد. کسی که نقش تاکور رو بر عهده داشت. پلیس دستباخته که برای عدالتش جنگید و برای عشق شکست خورد. تاکور با نگاه سرد و اسلحه آماده دشمنانش رو تعقیب می‌کرد. روستا رو نجات داد اما در آخر انتقام رو با مرگ خرید. مردی که دستاش رو از دست داد اما روحش رو نگه داشت. سانجیو با نقش‌های سنگین ستاره شد اما راز پنهانش عاشق بسنتی واقعی بود. خواستگاری کرد اما رد شد. زخمی که براش باقی موند. در صحنه‌های شعله درمندرا عصبانی بود و به رامش سیپی گفت صحنه مشترک هما و سانجیو رو نگیرند. سیپی هم پذیرفت و هیچ صحنه‌ای بین تاکور و بسنتی نبود. رازی که عشق ممنوعه رو فاش می‌کرد. 50 سال گذشته اما سانجیو فقط تا 47 سالگی دوام آورد. در سال 1985 حمله قلبی، مشکلات قلبی مزمن اونو برد. سانجیو تنها و بدون فرزند خیلی زود از بین ما رفت. مرموز مثل تاکوری که انتقام نگرفت و مثل مردی که عشق رو در سکوت دفن کرد. بسنتی ملکه رقصی که با گاری قلب‌ها رو ربود و 3 مرد رو دیوانه کرد. در جنوب هند دختری با پاهای جادویی به دنیا آمد. هما مالینی کسی که بسنتی شد، دختر پرحرف و شجاع که با گاری میدوه، با رقص میجنگه و با خنده ویرو رو اسیر میکنه. بسنتی نماد زن قوی که از ترس به عشق رسید و با دیالوگ‌های پرشور همه رو خنداند. هما از رقص به سینما اومد، ملکه شد. رازش 3 بازیگر مرد مشهور زمانش همزمان عاشقش شدند. ویرو که برد، تاکور که شکست خورد و شایعه‌هایی با جای. حواشی فیلمبرداری هما زیر آفتاب سوزان گاری رو میرون اما یک بار اسب رم کرد و نزدیک بود بیفته. حادثه‌ای که همه رو حسابی ترسون اما هما شجاعانه ادامه داد. 50 سال گذشته. هما 78 ساله زنده است.
میرقصه، وارد سیاست شده و بعد از رفتن درمندرا با خاطراتش زندگی میکنه. هما مثل بسنتی هنوز میدوه، مرموز با سایه عشق ممنوعه که سه قلب رو سوزان. رادها بیوه ساکتی که عشق رو در سکوت نگه داشت. در خانواده هنری دختری آرام به دنیا آمد. جایا باچان، کسی که رادها شد، بیوه غمگین که با نگاه قلب جای رو نگه داشت. رادها نماد عشق فداکار که سکوت کرد اما ماند و با چشمان اشکبار غم رو جاودانه کرد. جایا با نقش‌های جدی ستاره شد. همسر آمیتاب، مادر آبیشک، در شعله شیمی واقعی با آمیتاب قلب‌ها رو شکست. جایا حالا 77 سالشه و زنده است. وارد سیاست شده، گاهی بازیگری میکنه و مثل رادها سکوت کرد. مرموز با رازهای پنهان از عشقی که در سکوت ماند. جایا مثل رادها سکوت کرد. مرموز با رازهای پنهان از عشقی که در سکوت ماند. و اما در اینجا میپردازیم به حواشی ساخت شعله. فیلم برداری شعله 2.5 سال طول کشید. بودجه‌اش از 1 کرور به 3 کرور رسید. گرانترین فیلم زمانش بود. صحنه‌های اکشن در راماناگارا با اسب‌های رم کرده و آفتاب سوزان، حادثه بزرگش در صحنه اوج در مندرا گلوله واقعی شلیک کرد و نزدیک بود آمیتاب باچان رو بزنه. تنها 0.5 سانتیمتر فاصله بود. همه نفسشون بند اومده بود. اما این اتفاق به خیر گذشت. و اما قرار بود که پایان اصلی این فیلم اینطور باشه که تاکور جبار سینگ رو با لگد بکشه. اما سانسور گفت نه و پایان فیلم تغییر کرد. جالب اینجاست که این فیلم اول فلاپ شد، اما دهان به دهان به بزرگترین موفقیت تبدیل شد. 15 کرور در زمان خودش جمع کرد و در طی 19 سال رکورددار همه فیلم‌های زمانش بود و 60 جشن 50 هفته‌ای داشت. حالا این فیلم با تورم بیش از 3000 کرور ارزش داره. شعله 50 سال بعد هنوز میسوزه. مرد آهنین رفته، شاه موند، ملکه رقصید، 3 مرد عاشق یک زن شدن، حادثه ها جان گرفتن، اما فیلم جاودانه موند. رازها هنوز پنهان، مثل دودی که از آتش برمیخیزه. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودی. حالا نوبت تویی که بگی کدوم بازیگر فیلم شعله رو بیشتر دوست داری و با کدوم صحنه این فیلم خاطره داری. اگه به جنجال‌ها و حواشی و رازهای تاریک افراد مشهور جهان علاقمندید، کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدیمونم با خبر بشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و حتما نظرات و انتقاداتتون رو در زیر همین ویدیو برام بنویسید. مطمئن باشید که همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی، خدایار و نگهدارتون.